سرخط مهمترین خبرها. حمایت جوانان از سراسر افغانستان از جبهه مقاومت ملی. اعلام اعضای باقی مانده کابینه سرپرست طالبان. لغو مراسم تحلیف کابینه. و در پایان، خوشبینی ارتش پاکستان از تضمین‌های امنیتی طالبان. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای کانال دیلی پرس. تقاضا می‌نماییم که تا آخرین ویدیو با ما همراه بوده و کانال ما را سابسکرایب نمایید تا از ویدیوهای جدید و روزانه ما با خبر شوید. مشروع خبرها. خوشبینی ارتش پاکستان از تضمین‌های امنیتی طالبان. سخنگوی ارتش پاکستان اعلام کرده است که اسلام آباد برای حفظ منافع امنیتی خود به صورت منظم با طالبان در افغانستان همکاری می‌کند. بابر افتخار، سخنگوی اردوی پاکستان، روز دوشنبه 29 سنبله در صحبت با اردو نیوز پاکستان گفته است که اسلام آباد از تضمین‌های طالبان در مورد صلح و امنیت راضی است. با گفته او، طالبان تاکید کردند که به هیچ گروه یا سازمان تروریستی اجازه نمیدهند تا از خاک افغانستان برای هر گونه فعالیت تروریستی علیه هیچ کشور از جمله پاکستان استفاده کند. سخنگوی ارتش پاکستان افزوده است که هیچ دلیل نمیبیند که در مقاصد و تعهدات طالبان تردید کند و به همین علت برای حفظ منافع ملی پاکستان ارتش با طالبان در تماس دوام دار است. یکی از نگرانی های اسلام آباد فعالیت گروه طالبان پاکستانی است که در روزهای اخیر چند رشته حملات را در پاکستان اجرا کرده است. در این مصاحبه بابر افتخار بر حصارکشی خط دیورند تاکید کرده است. پاکستان حدود 2600 کیلومتر مرز مشترک با افغانستان دارد. افتخار گفته است که هدف از این کار مدیریت بهتر مرز بوده است. به گفته او، حصارکشی حدود 90% پیش رفته است. پاکستان پس از تحولات اخیر نقش برجسته‌ای در افغانستان بازی می‌کند. این کشور بارها از جامعه جهانی خواسته است که واقعیت جدید افغانستان را به رسمیت بشناسد. از جانب دیگر، عمران خان نخست وزیر این کشور از آغاز رایزنی با طالبان برای شامل کردن تاجیک‌ها، هزاره‌ها و ازبک‌ها در حکومت طالبان سخن گفته است. پس از حمله طالبان بر پنجشیر شایعه شد که ارتش پاکستان به حمایت از طالبان یک رشته حملات هوایی و پهپادی را اجرا کرده است. سخنگوی ارتش پاکستان اما میگوید که این شایعات توسط رسانه‌های هندی ساخته شده است. از سوی هم روزنامه 8 صبح از تعیینات اعضای باقی مانده کابینه سرپرست طالبان خبر می‌دهد. طالبان روز سه شنبه 30 سنبله شماری از اعضای باقی مانده کابینه خود را اعلام کردند. طبق اعلام ذبیح الله مجاهد، سخنگوی طالبان، حاجی نورالدین عزیزی به عنوان سرپرست وزارت تجارت تعیین شده است. نورالدین عزیزی باشنده ولایت پنجشیر است. حاجی محمد بشیر باشنده بغلان از سوی طالبان به عنوان معاون اول وزارت تجارت و حاجی محمد عظیم سلطانزاده به عنوان معاون دوم این وزارت تعیین شدند. طالبان قلندر عباد را به عنوان سرپرست وزارت صحت عامه و عبدالباری عمر و محمد حسن غیاسی را به عنوان معاونان او تعیین کردند. در تعیینات جدید، ملا محمد ابراهیم به عنوان معین امنیتی وزارت امور داخله تعیین شده است. همچنان نظر محمد مطمئن به عنوان سرپرست کمیته ملی المپیک تعیین شده است. همچنان مجیب الرحمن عمر از سوی طالبان به عنوان معین وزارت انرژی و برق، غلام غوث به حیث معین وزارت ضد حوادث، محمد فقیر به عنوان سرپرست اداره احصای مرکزی، محمد گل محمد به حیث معین وزارت سرحدات، گلزرین کوچی به عنوان معاون دوم وزارت سرحدات، ارسلا خروتی به حیث معین وزارت مهاجرین، لطف الله خیرخواه به عنوان معین مسلکی وزارت تحصیلات عالی و نجیب الله به عنوان رئیس اداره انرژی اتمی از سوی طالبان تعیین شدند. ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان در یک نشست خبری گفته است که در این تعیینات تا اندازه زیاد تخصص مد نظر گرفته شده است و در سایر تشکیلات حکومت طالبان این معیار در نظر گرفته خواهد شد. سخنگوی طالبان در پرسش به پاسخ خبرنگاران درباره همشمول بودن کابینه گفت که این بار نمایندگان از اقلیت‌ها از جمله هزاره‌ها نیز تعیین شدند. محمد حسن غیاسی به گفته او هزاره است.
طالبان در 16 سنبله رئیس و اعضای کابینه سرپرست حکومت خود را اعلام کردند. حکومت طالبان پس از اعلام موجودیت تاکنون به رسمیت شناختن نشده است. انتقاد شده که کابینه طالبان همه شمول نبوده است. مجاهد همچنان گفت که مراسم تألیف کابینه لغو شده است. این در حال است که ذبیح الله مجاهد معاون وزارت اطلاعات و فرهنگ و سخنگوی طالبان میگوید که مراسم تألیف کابینه سرپرست لغو شده است. مجاهد روز سه‌شنبه 30 سنبله در یک نشست خبری گفت که رهبری حکومت تصمیم گرفته است که مسئولان وزارتخانه ها به منظور جلوگیری از ضیاع وقت کارهایشان را آغاز کنند. این در حال است که روز گذشته آژانس خبری باختر به نقل از احمد جان احمدی سرپرست ریاست عمومی اداره امور طالبان گزارش کرده بود که مراسم تألیف کابینه سرپرست به زودی برگزار می شود. این آژانس خبری همچنین گفته بود که طالبان یک کمیسیون ویژه را برای برگزاری مراسم تألیف اعضای کابینه ایجاد کردند. کابینه سرپرست طالبان در تاریخ 16 سنبله اعلام شد. فهرست این کابینه امروز با اعلام دو سرپرست وزیر برای وزارت‌های صحت عامه و صنعت و تجارت تکمیل شده است. از سوی هم طالبان به تازگی برای دست کم 15 معاونیت ریاست و فرماندهی عمومی وزارت داخله افراد تازه را تعیین کردند. وزارت داخله طالبان گفته است که این تعیینات به منظور پیشبرد بهتر امور و ارائه خدمات بهتر صورت گرفته است. بر اساس تعیینات تازه مولوی نور جلال به حیث معین تعلیمات و پرسنل، عبدالله خان به حیث معین مبارزه با مواد مخدر و مولوی شمس الدین منصور به حیث معین پالیسی و استراتژی وزارت داخله تعیین شدند. همچنین وزیر حقانی به حیث رئیس عمومی پلان و اپراسیون، مولوی زین الله به حیث رئیس عمومی دفتر وزیر، نورالله حافظ به حیث رئیس عمومی اطفایه، سید نورالله مراد به حیث رئیس عمومی پلیس ترافیک، شیر محمد شریف به حیث رئیس عمومی پلیس سرحدی و مولوی علمگل حقانی به حیث رئیس عمومی پاسپورت تعیین شدند. همینطور مولوی موسی به حیث رئیس عمومی امنیت داخلی، مولوی عارف الله به حیث رئیس ارتباط خارجه، مولوی عبدالحکیم حمدی به حیث رئیس مطبوعات و روابط عامه، انجینیر ابراهیم به حیث رئیس عمومی مخابره و تکنولوژی، قری عبیده به حیث فرمانده قطعه امنیتی قرارگاه وزارت و مولوی حسیب الله به حیث فرمانده عمومی تعلیم و تربیه وزارت داخله گماشته شدند. و در پایان به نقل از چینل یوتیوب خبری انفو تیوی، با تعداد 250 تن از جوانان به جبهه مقاومت ملی پیوستند و همچنان گفته می شود که با تعداد 350 تن دیگر نیز به زودترین فرصت از تمام ولایات افغانستان به جبهه ملی مقاومت خواهند پیوست. با تشکر که تا آخرین ویدیو با ما همراه بودید. منتظر نظریات و پیشنهادات نیک شما هستیم. تا ویدیوهای دیگر، خدا یار و نگهدارتان، اوقات خوش داشته باشید.